فرض کنید پلیس 2 نفر رو به جرم دزدی بازداشت کرده. اینا رو میذاره توی 2 اتاق جدا از هم و این 3 قانون رو برای هر کدومشون به طور جداگانه توضیح میده. قانون اول، اگه دوستتو لو بدی خودت آزاد میشی، اون 5 سال میره زندان. قانون دوم، اگه تو اونو لو بدی اونم تو رو لو بده، هر دوتون نفری 3 سال میافتید زندان. قانون سومم این که اگه هیچکس اون یکی رو لو نده فقط نفری 1 سال زندان داری. بنابراین سود و زیان هر کس بستگی داره به انتخابی که طرف مقابلش انجام میده، ولی اون از این انتخاب هیچ اطلاعی نداره. تصمیم گیری در مورد اینکه این 2 زندانی همدیگر رو لو بدن یا با هم همکاری داشته باشن شرایط خیلی جالب و پیچیده‌ای ایجاد میکنه که بحث امروز ماست. به این میگن دوراهی زندانی. یکی از نمونه‌های مهم مطرح شده تو نظریه مفیدی به نام نظریه بازی. باورتون نمیشه این نظریه و انواع بازی‌هاش مثل همین دوراهی زندانی چقدر توی سیاست، اقتصاد، زیستشناسی یا روابط اجتماعی بین انسان‌ها اثر داره. اینم از اون ویدیوهاییه که خیلی پیشنهاد میکنم تا آخر ببینید، چون میتونه دید شما رو نسبت به اتفاقایی که اطرافتون میفته عوض کنه. اسپانسر این برنامه شرکت فیوتک از جنوب کالیفرنیا است. یه شرکت پیشرو در زمینه ساخت انواع سنسورهای دقیق و قابل اطمینان. سنسورهای فیوتک همه جا هستن، از ساعت‌های هوشمند تا ربات‌ها، اندام‌های مصنوعی و ابزار پزشکی، کاوشگرای فضایی و خیلی موارد دیگه. برای اطلاعات بیشتر به سایت یا لینکدین این شرکت مراجعه کنید که آدرسشون زیر همین ویدیو هست. 1 سال بعد از پایان جنگ جهانی دوم داخل سانتا مونیکای کالیفرنیا اندیشکده‌ای تأسیس شد به نام رند کورپوریشن. در واقع یه اتاق فکر بزرگ بود پر از دانشمندای از رشته‌های مختلف. هدفش این بود که سیاست‌های جهانی رو به روش علمی بررسی کنه و به ارتش و دولت آمریکا مشاوره بده. یکی از مهمترین فعالیت‌های این اتاق فکر مربوط می‌شد به درگیری‌های بین شوروی و ایالات متحده. رسیدن آمریکایی‌ها به بمب اتمی یه بازدارندگی حداکثری براشون ایجاد کرده بود. به هیچ وجه حاضر نبودن از دستش بدن. برای همین بعد از جنگ دوایت آیزنهاور ژنرال ارتش پروژه‌ای ایجاد کرد به نام ققنوس ثابت. به این صورت که هواپیماهای بی-29 آمریکایی تو نقاط مختلف دنیا گشت می‌زدن و از اتمسفر نمونه برداری می‌کردن. اگه داخل هوای هر منطقه‌ای مواد رادیواکتیو پیدا می‌شد، نشونه‌ای از آزمایش‌های هسته‌ای بود. سپتامبر 1949 یکی از این هواپیماها بین آلاسکا و ژاپن یه مقدار مواد رادیواکتیو از نوع ایتریوم و سریوم پیدا کرد. این مواد از طریق انفجارهای هسته‌ای تولید میشن. نیمه عمرشون هم خیلی کمه. یعنی مدتی که طول میکشه تا نصف اتماشون متلاشی بشه و از بین بره یه چیزی بین 30 تا 60 روزه. در نهایت به این نتیجه رسیدن که شوروی به تازگی تونسته یه انفجار هسته‌ای انجام بده. این خبر باعث وحشت آمریکایی‌ها شد، چون بازدارندگیشون از بین رفته بود. بقیه هم به این سلاح مخرب دست پیدا کرده بودن. از همون زمان درگیری‌های بین آمریکا و شوروی اوج گرفت که به عنوان جنگ سرد میشناسیمش. توی این رقابت شدید هر دو طرف دائما تعداد بمب‌های اتمی خودشون رو افزایش میدادن. هر لحظه یه اشتباه کوچیک از طرف یکیشون باعث میشد کل تمدن انسان‌ها نابود بشه. سال 1950 اتاق فکر رند کورپوریشن تصمیم گرفت یه راه حلی برای این دعوای وحشتناک پیدا کنه. نظریه‌ها و پیشنهادهای زیادی مطرح شد، اما یکی از بهتریناش دوراهی زندانی بود که توسط 2 ریاضیدان ابداع شد. ورژن اصلیش همونی بود که اول ویدیو گفتم، ولی بعدها جزئیاتش رو یه مقدار تغییر دادن و یه ورژن جدیدتر معرفی کردن. به جای پلیس یه بانکدار نشسته که مقدار زیادی سکه طلا داره. به جای زندانی‌ها هم 2 شخص جدا از هم داریم که بهشون میگیم بازیکن یا پلیر. هر بازیکن 2 کارت داره، یکی همکاری، یکی هم مخالفت. با شروع بازی کارت‌هاشون رو به بانکدار نشون میدن. دقت کنید که هیچ بازیکنی نمیتونه انتخاب طرف مقابلش رو ببینه. اگه یکیشون همکاری کنه یکیشون مخالفت، بانکدار به اونی که مخالفت کرده 5 سکه میده، اونی هم که همکاری کرده چیزی گیرش نمیاد. اگه هر دوشون همکاری کنن نفری 3 سکه بهشون میده، اگر هم هر دوشون مخالفت کنن نفری 1 سکه. این بازی چندین بار پشت سر هم تکرار میشه و تهش هر بازیکنی که سکه های بیشتری به دست آورده باشه برنده است. خب حالا فرض کنیم یکی از این بازیکن‌ها شمایی. رقیبت کارت خودش رو کرده، حالا نوبت شماست.
حالت اول اینه که اون همکاری کرده باشه. پس اگه تو هم همکاری کنی 3 تا سکه گیرت میاد، اگه مخالفت کنی 5 تا. به نفعته که مخالفت کنی، اینجوری 2 تا سکه بیشتر میگیری. حالت دومم اینه که رقیبت مخالفت کرده باشه. بنابراین اگه همکاری کنی هیچ گیرت نمیاد، اگر هم مخالفت کنی 1 سکه به دست میاری. یعنی باز تو این حالت هم مخالفت کردن به نفعته. پس عقل و منطقت بهت میگه تحت هر شرایطی مخالفت کن تا سکه های بیشتری نصیبت بشه. شما هم به منطق خودت گوش میکنی. ولی مسئله اینه که رقیبت هم عاقله. اونم با همین استدلال کارت مخالفت رو نشون داده. اینجوری فقط 1 سکه گیر هر کدومتون میاد. بنابراین عقلانی تصمیم گرفتن به ضرر هر دوتون تموم شد. اگه به همدیگه اعتماد داشتید و جفتتون همکاری میکردید، به جای 1 سکه نفری 3 تا سکه به دست می آوردید. ولی خب تقصیری هم نداشتید دیگه، چون وقتی از انتخاب طرف مقابلمون خبر نداریم نمیتونیم بی دلیل بهش اعتماد کنیم. ممکنه ما همکاری نشون بدیم ولی اون مخالفت کنه و 5 تا سکه بگیره و به ما چیزی نرسه. همینه که به این وضعیت میگن معضل یا دوراهی زندانی. درگیری‌های بین آمریکا و شوروی تو دوران جنگ سرد دقیقاً به خاطر همین همکاری نکردن‌ها و بی‌اعتمادی‌ها بود. هر کشوری فقط به منافع خودش فکر می‌کرد. دوست داشت خودش 5 تا سکه رو بگیره و طرف مقابل هیچی گیرش نیاد. تهش هم این میشد که هر دوشون ضرر می‌کردن. نه تنها چیزی به دست نمی‌آوردن، بلکه میلیاردها دلار هزینه بمب و موشک می‌کردن که هیچ وقت هم استفاده نمی‌شد. بنابراین دانشمندای علوم سیاسی دائما دنبال روشایی میگشتن که این دوراهی یا معمای زندانی رو به بهترین شکل حل کنن. بالاخره باید چیکار کرد؟ به عقل و منطقمون گوش بدیم و ضرر کنیم یا به هم اعتماد داشته باشیم و همکاری کنیم؟ اگه بخوایم همکاری کنیم از کجا معلوم که طرف مقابل هم نیت خوبی داشته باشه؟ مقاله های خیلی زیادی تو این زمینه منتشر شد، اما یکی از جالبترین کارها مسابقه‌ای بود که سال 1980 اتفاق افتاد. برای ادامه صحبتام از یکی از ویدیوهای کانال وریتاسیوم استفاده کردم که لینکش هم تو بخش توضیحات ویدیو هست. یه دانشمند علوم سیاسی به نام رابرت اکسلراد برای پیدا کردن جواب این سوال یه مسابقه ترتیب داد. شرکت کننده ها باید برنامه‌های کامپیوتری می‌نوشتن که بازی دوراهی زندانی رو در برابر همدیگه اجرا کنن. هر برنامه باید طوری طراحی می‌شد که بتونه بیشترین امتیاز رو به دست بیاره یا در واقع سکه‌های بیشتری بگیره. در نهایت 15 تا برنامه مختلف وارد این مسابقه شدن که هر کدوم به یه شکل متفاوتی بازی می‌کردن. برای همین به هر کدومشون میگفتن یه استراتژی. من اینجا بهشون میگم الگوریتم. یکی از ساده ترین الگوریتمایی که معرفی شد تیت فور تت بود. تو اولین حرکتش همکاری نشون میداد ولی بعدش دیگه فقط کار قبلی رقیبش رو تکرار میکرد. یعنی اگه حرکت قبلی رقیبش همکاری بود اینم همکاری میکرد، اگه مخالفت بود اینم مخالفت نشون میداد. یه الگوریتم دیگه هم بود شبیه همین به نام جاس، با این تفاوت که از هر 10 بار همکاری یه بارش رو به طور تصادفی بدون هیچ دلیلی مخالفت میکرد. شوبیک یکی دیگه از الگوریتما بود که اولین مخالفت رقیبش رو با یه مخالفت تلافی میکرد، دومیش رو با 2 تا، سومیش رو با 3 تا. همینجوری هر چقدر رقیبش به دفعات بیشتری مخالفت نشون میداد این سنگین‌تر تلافی میکرد. باز یه الگوریتم دیگه هم بود به نام فریدمن که اعصاب نداشت. به محض اینکه رقیبش اولین مخالفتش رو نشون میداد دیگه این تا آخر بازی مخالفت میکرد. خلاصه اینکه تمام این استراتژی‌های مختلف رو 2 به 2 در برابر همدیگه قرار دادن تا بازی دوراهی زندانی رو با هم انجام بدن. هر بازی هم 200 مرحله داشت و تهش امتیاز هر کدوم از 2 الگوریتم شرکت کننده نمایش داده میشد که در نهایت امتیاز هر الگوریتم از بازی‌های مختلف با هم جمع میشد و امتیاز کلیش به دست می اومد. در کمال تعجب تیت فور تت برنده این مسابقه شد. الگوریتمی که فقط یه ترفند خیلی ساده داشت. خوبی رو با خوبی جواب میداد، بدی رو با بدی. یعنی با همین کار ساده تونسته بود در مجموع بیشترین امتیاز رو از بازی با الگوریتم‌های دیگه کسب کنه.
البته بعضی مواقع روش کارش خوب جواب نمیداد. مثلا وقتی تیت فور تت در مقابل جاس بازی کرد، حرکت اول هر دوشون همکاری بود و این همکاری تا چند مرحله ادامه داشت، چون هر دوشون کار قبلی طرف مقابل رو تکرار میکنن. بعدش جاس یکی از اون مخالفت‌های 10% بی‌دلیلش رو انجام داد و تیت فور تت هم کارش رو تلافی کرد. بنابراین یه زنجیره‌ای از همکاری‌ها و مخالفت‌های پی در پی ایجاد شد. وقتی که جاس برای بار دوم بی‌دلیل مخالفت نشون داد، دیگه از اون به بعد کل بازی شد مخالفت. این شبیه حالتی بود که تو دنیای واقعی زیاد می‌بینیم. یعنی یه آدم یا یه کشوری که رفتار عادلانه‌ای داره و خوبی رو با خوبی جواب میده و بدی رو با بدی، فقط به خاطر رفتارهای بد طرف مقابلش مجبور میشه پشت سر هم واکنش‌های منفی نشون بده که در نهایت هم به ضرر خودش تموم میشه هم به ضرر رقیبش. جالب اینجاست که یکی از بهترین حالتها وقتی اتفاق افتاد که تیت فور تت با فریدمن بی‌اعصاب بازی کرد. از اونجایی که هیچ کدومشون شروع کننده مخالفت نیستن، از اول تا آخر بازی توی تمام مرحله ها همکاری کردن و هر دوشون امتیاز خوبی گرفتن. اکسلراد و تیمش تمام این بازی ها رو که تعدادشون هم زیاد بود تجزیه و تحلیل کردن و به این نتیجه رسیدن که پر امتیازترین الگوریتم ها 2 ویژگی مشترک دارن. یکی نجیب بودن، دومی هم بخشندگی. هر الگوریتمی که شروع کننده مخالفت نباشه نجیب محسوب میشه. مثلا همین فریدمن و تیت فور تت هر دوشون نجیبن. فقط وقتی مخالفت میکنن که اول رقیبشون این کارو کرده باشه و اینا بخوان تلافی کنن. اما اونایی که خودشون شروع کننده ی دعوان مثل جاس بهشون میگیم الگوریتم‌های بدذات. اولی تا هشتمی یعنی پر امتیازترین ها همگی نجیب بودن. بدذات‌ها کمترین امتیازها رو گرفتن. ویژگی دومی که اکسلراد بین برنده ها پیدا کرد بخشندگی بود. اون الگوریتمی که یه بار مخالفت رقیبش رو تلافی میکنه ولی بعدش دیگه این کار رو ادامه نمیده بخشنده است. مثلا تیت فور تت بخشنده محسوب میشه چون هر جایی که رقیبش برگرده به همکاری اینم همکاری میکنه. در حالی که فریدمن اینطور نیست. یه بار رقیبش عمدی یا غیر عمدی مخالفت کنه دیگه این بیخیال نمیشه. خیلی کینه‌ایه. بین تمام الگوریتم‌ها کمترین میزان بخشندگی رو داره. این نتایج حسابی باعث تعجب شرکت کننده ها شد چون بیشترشون سعی کرده بودن برنامه‌هایی بنویسن که با زیرکی و بدذاتی رقیبش رو گول بزن و ازش امتیاز بگیره، در حالی که بیشترین امتیازها رسیده بود به نجیب‌ها و بخشنده‌ها که اتفاقاً عملکرد ساده‌ای هم داشتن. روحیه همکاری خیلی بیشتر از مخالفت جواب داده بود. حتی اکسلراد به این نتیجه رسید که با یه تغییر کوچیک توی الگوریتم تیت فور تت بازم بخشنده تر میشه و امتیاز بیشتری میتونه به دست بیاره. کافیه برنامه‌اش رو طوری تغییر بدیم که فقط اگه رقیبش 2 بار پشت سر هم مخالفت کرد این تلافی بکنه. مخالفت اولش رو ببخشه. با دیدن این نتایج شگفت‌انگیز اکسلراد تصمیم گرفت یه مسابقه دیگه برگزار کنه. بزرگتر و دقیق‌تر. شرکت کننده ها به تمام نتایج مسابقه اول هم دسترسی داشتن تا بر اساس اون اطلاعات بتونن الگوریتم ها یا در واقع استراتژی های قوی تری طراحی کنن. بنابراین 2 دسته شدن. بعضی از شرکت کننده ها تمرکزشون رو گذاشتن روی نجیب بودن و بخشنده بودن، بعضیاشون هم روی الگوریتم های بدذات و کینه‌ای کار کردن تا بتونن از اون بخشنده ها سوء استفاده کنن و ازشون امتیاز بگیرن. در نهایت 62 تا الگوریتم مختلف وارد مسابقه شد. یکیشون به نام آزمایشگر یا تستر به روش جالبی طراحی شده بود. توی اولین حرکتش مخالفت میکرد تا ببینه رقیبش چه واکنشی نشون میده. اگه اون تلافی میکرد، این رفتارش رو تغییر میداد به تیت فور تت. یعنی با عادلانه کردن رفتارش از رقیبش عذرخواهی میکرد. اما اگه جواب اولین مخالفتش رو با همکاری میداد، تستر به این نتیجه میرسید که رقیبش زیاد اهل تلافی نیست. بنابراین توی حرکت‌های بعدیش دیگه دائما مخالفت نشون میداد. پررو میشد، سوء استفاده میکرد. اینجوری امتیاز بیشتری به دست می آورد. نتایج این مسابقه هم مثل اولی باعث تعجبشون شد. بازم الگوریتم‌های نجیب و بخشنده بالاترین امتیازها رو به دست آوردن. جالب این که تیت فور تت دوباره برنده شد. بین 15 تای اول فقط یه بدذات وجود داشت، بین 15 تای آخر هم فقط یه نجیب که اونم همون فریدمن بد اخلاق بود. با بررسی‌های دقیق‌تر، اکسلراد و تیمش تونستن 2 تا ویژگی دیگه هم بین الگوریتم‌های برنده پیدا کنن.
یکی تلافی‌جویی، یکی هم واضح بودن. الگوریتم تلافی‌جو مخالفت رقیبش رو بلافاصله تلافی میکنه، مثل همون تیت فور تت. برای همین بقیه نمیتونن به راحتی ازش امتیاز بگیرن. نقطه مقابلش الگوریتمیه به نام همکاری دائم که همیشه همکاری میکنه بدون اینکه مخالفت رقیبش اثری روی رفتارش داشته باشه. این باعث میشه بقیه خیلی راحت ازش سوء استفاده کنن و تو هر مرحله اون 5 تا امتیاز رو برای خودشون بگیرن. چهارمین ویژگی یعنی واضح بودن هم به این معنیه که رفتار الگوریتم واضح و قابل پیش بینی باشه. مثلا الگوریتم رندوم فقط به صورت تصادفی همکاری یا مخالفت میکنه بدون توجه به عملکرد رقیبش. همچین رفتاری اونقدر مبهمه که اجازه نمیده بین بازیکنها اعتماد ایجاد بشه، چون نمیشه رفتارش رو پیش بینی کرد. برای همین بازی کردن با اینا بیشتر وقتا نتیجه خوبی نداره. اما یه نکته ظریفی وجود داره که باعث میشه نتایج این بازی یه مقدار از واقعیت فاصله داشته باشه. تو دنیای واقعی بعضی وقتا خطاهای تصادفی داریم. مثلا از بین 2 تا کشوری که با هم درگیرن، یکیشون تصادفاً یه اشتباهی میکنه که زنجیره‌ای از واکنش‌ها رو پیش میاره. کشتی یا هواپیمای رقیبش رو از بین میبره یا یکی از افراد اونا رو اشتباهی میکشه. در طول تاریخ زیاد پیش اومده که این سوء تفاهم‌ها باعث ایجاد جنگ‌های بزرگ شدن. وقتی 2 تا تیت فور تت با هم بازی میکنن، رفتارشون کاملا با همکاری جلو میره. اما اگه تیت فور تت رو طوری برنامه نویسی کنیم که بعضی از همکاری‌های طرف مقابلش رو اشتباهی به عنوان مخالفت برداشت کنه، شرایط عوض میشه. با اولین سوء تفاهم طرف مقابل تلافی میکنه و همکاری‌ها و مخالفت‌های یکی در میون داریم. حالا توی این شرایط اگه یه سوء تفاهم دیگه هم پیش بیاد، اوضاع خطرناک میشه. تا آخر بازی با هم مخالفت میکنن. یعنی تیت فور تتی که توی محیط پرفکت و بدون اشتباه همیشه برنده بود، حالا یه عملکرد ضعیف از خودش نشون میده. برای حل این مشکل باید میزان بخشندگی رو افزایش بدیم. مثلا اگه تیت فور تت رو طوری طراحی کنیم که از هر 10 بار مخالفت رقیبش 9 بارش رو تلافی کنه و 1 بارش رو ببخشه، این زنجیره مخالفت‌های پی در پی شکسته میشه. از طرفی هم اینجوری بیش از حد بخشنده نیست که وقتی با الگوریتم‌های بدذات بازی میکنه ازش سوء استفاده کنن. حالا میرسیم به نتیجه گیری کلی. برای برنده شدن همیشه لازم نیست رقیب ما شکست بخوره. توی بعضی از بازی‌ها مثل شطرنج، برد ما به معنی باخت طرف مقابله. به اینا میگن بازی‌های مجموع صفر. یعنی مثلا اگه باخت رو معادل -1 در نظر بگیریم و برد رو معادل +1، جمعشون میشه 0. اما دنیای واقعی تو بیشتر مواقع اینجوری کار نمیکنه. رفتاراش بیشتر شبیه همون بازی دوراهی زندانیه. نیازی نیست حتما رقیبتو شکست بدی. نیازی نیست جایزتو از اون بگیری. در عوض میتونید یه وضعیت برد داشته باشید. هر دوتون همکاری کنید تا جایزتون رو از بانکدار بگیرید. اینجا بانکدار در واقع همون جهان هستیه با این همه منابع با ارزش. همین تحقیقات مفیدی که این دانشمندا انجام دادن، دیدگاه خیلی از سیاستمدارا رو عوض کرد و باعث شد اواخر دهه 1980 روابط پرتنش آمریکا و شوروی هم کم کم بره به سمت همکاری‌های سازنده. پس اگه می‌بینید دولت‌های قدرتمند خیلی وقتا با دولت‌های شرور کنار میان و سری واکنش نشون نمیدن، به خاطر همین استراتژی‌هاست. این همکاری‌ها و بخشندگی‌ها در نهایت به نفع خودشون تموم میشه. چون اگه بخوان کارای یه موجود بدذات رو دائما تلافی کنن، چیزی که آخر بازی گیرشون میاد کمتر از اونیه که اگه بخشش داشته باشن به دست میارن. دانشمندای علوم سیاسی هنوزم دارن روی این مسابقه ها تحقیق میکنن. هنوزم جنبه های مختلفی مثل سیستم امتیازدهی یا ویژگی های الگوریتم ها رو تغییر میدن تا دائما رفتارشون به دنیای واقعی نزدیکتر بشه. اینجوری نتایج دقیق تری ازشون به دست میاریم. مثلا توی این ورژن های جدیدتر خیلی وقتا دیگه تیت فور تت اول نمیشه. استراتژی های بهتر و پیچیده تری خودشون رو نشون میدن. با این حال همچنان الگوریتم های برنده اون 4 تا ویژگی رو دارن. نجیب باش،
غیر قابل پیش بینی نباش، ببخش اما نه بیش از حد که باعث سوء استفاده دیگران بشه. همیشه یه مقدار تلافی لازمه.